که جوان بیاد در محضر رسول الله صلی الله علیه وسلم بهش بگه اجازه بده تا من برم زنا بکنم. من مولا که عددی نیستم چنین مجالی به جوان نمیدم که خواستشو حرف دلشو بزنه، ولی رسول الله صلی الله علیه وسلم به جوان اجازه داد در مسجد خودش که اینطوری راحت صحبت بکنه. گفت برای چی آمدی؟ گفت اجازه میخوام برم زنا بکنم، کم آوردم، مشکل دارم، خواستم برم زنا بکنم ولی گفتم بیام یه اجازه از شما بگیرم، بزرگترید. سبحان الله، بدون اجازه زنا نکنم. این میفهمید که چطوری رسول الله اونو تحویل میگیره صلی الله علیه وسلم. خاطرش جمع بود که یک ملای قلدره که خودشو جا بزنه و یک قدسیت کاذب و یک هیبت کاذب به خودش بده که مردم جرأت نکنن در محضرش حرفی بزنن، سوال شرعی بکنن. بلا فاصله انگشت اتهام، شما کافرید، میگه شما فلانید، از خدا نمی ترسید و اتهام های دیگر. به جوان پرداختن یعنی آینده خوب داشتن. من اگر به 15 ساله ها و 20 ساله ها و 25 ساله ها و قبلشون به 4 ساله و 5 ساله و 6 ساله و 7 ساله برسم، حداقل 60 سال من آینده دارم. اونهایی که سال خورده هستن 60 سال و 70 سال دارن ناراحت نشن اگر تو جلسه هستن، ولی من اگر به یک 70 ساله وقتم تمام بش بدم 5 سال دیگه میمیره. اگه نمیمیره هم فلج میشه، تو بستر میمونه. اینجاست که به ریش سفیدا و سال خورده ها باید احترام گذاشت. به دیدارشون رفت، سلام بهشون کرد، جواب سلامشون داد، ازشون درخواست دعا کرد. اما به جوان باید پرداخت، چون آیندن که 60 سال آینده جامعه اسلامی و انسانی رو تضمین میکنن. اگر 10 ساله باشه 60 سال امید داره که زنده باشه. این 60 سال احتمال داره تاجر قوی بشه، هزینه بکنه برای جامعه اسلامی، احتمال داره تحصیل کرده بشه، پروفسور بشه، یه مرکز پژوهشی و تحقیقاتی در اختیارش باشه، احتمال داره یک ورزشکار حرفه‌ای بشه مثل همین زین الدین زیدان و شخصیت‌های دیگه که تو تیم‌های اروپایی حرفه‌ای بازی میکنن و هرچه درآمد در میارن خرج فقرا و مساکین و صرف دانشگاه جوانای مسلمان میکنن. ورزش هم سرگرمی نیست، ورزش باید به حرفه‌ای پرداخت، نه این که بعضی وقتشون نمیدونن چطور بریم خب تو زمین فوتبال یک 2 ساعت دو بذاریم سرگرمی تفریح که وقت بگذرونیم. چرا حرفه‌ای نباشیم؟ چی کم داریم؟ از کجا معلوم؟ همین که امروز 10 سالش به پردازی، فردا یک رهبری شد، یک سیاستمداری شد، یک مدیر توانمند شد، یک وزنی شد، یک فرمانده نظامی شد، یک طراح و برنامه ریزی خوب شد، یک روانشناس و مشاور خوبی شد. میتونه چی میشه؟ ولی برخورد من ملا تو سن 10 سالگی تو مسجد فراموش نمیکنه که چطوری گوشش میگیرن بیرونش میندازن. وقتی تاجر شد، کسی شد، اون یادشه، حالا عقده‌شو خالی میکنه، اون دیگه فکر نمیکنه، میگه هر کسی میخواد دیندار بشه اینطوریه، هیولا جلوشه، دیناسور جلوشه، وحشتناکه. اینا رو باید خوردشون کرد تو جامعه، اینا رو باید کوچکشون کرد، تحقیرشون کرد. چون در سن 10 سالگی سیلی بی خود و بی جهت به من زده، چون یه تک‌پوشی داشتم، عکس اسبی بود، رفتم تو مسجد نماز بخونم. جوان میاد داس و تبر گردنشه، جوان میاد تو صف نماز صلیب گردنشه، نمیدونه مسکین نماز هم میخونه. حالا یک نوجوان و خردسال 10 ساله حالا یه عکس اسب هم رو تک پوشش باشه، آماده نماز بخونه. جوان یعنی سرمایه.